بود یک وقتای ما و شما که مردم دعا میکرد که خدایا بچیم کلان نشه کی را دستگری میبرن. خب صاحب این وقتا بود صاحب یک بچگک از این یک جای صاحبی میخواستن تلاشی بگیرن این در خانه پشت شده براخر راه را جور کرد رفت شوروی. این که بچه قسم شوروی رسید در اونجا بیکار بود بی پیسه بود این طرف پایان و بالا غیر بلاگشتی خود اگه کدام کار نداره میشه بعد روز میاد اونجا مترو سه تا میشن در زیر زمینی. این مترو رو به قسم است که باید یک روبل پارتی داخل ازی شوی. این پیسه نداشت هر روز در اونجا استاد میشد و دروازه مترو قسم ساخته شده بود که یک نفر داخل شده میتونست. روسی یک مترو یک روبل منداخت و یعنی دویده از می دور می آمد این صاحب این بغل میگرفت که از می داخل مترو تا میشد از خاطر که پیسه نداشت. خلاصه سابق روسی زن و مرد بغل کرد که عکساش در اخبار چاپ شد و بالاخره به پلیس شکایت کردن که این نفر بگی چی عذاب خداست ما میخوایم داخل شیم یا کس ما داخل میبره یا از خاطر پیسه می کارا میکرد. این صاحب گرفتن گیر کردن گفت از کجاست گفت از افغانستان گفت پس روانش کن در افغانستان یوزرزاری که بلیاز قرآن مرا افغانستان روان نکنین خیر ده یکی از مرزهای اروپایی لا بتین. گفت کمش کمی راست میگه اونجا جنگ زدن گفت به علاج بتین اونجا. چند روز بعد صاحب خبر میشن که سرحد عزیز جرمنی میرسه. در جرمنی که میرسه اونجا چی میکنن؟ اونجا باید یک مارک منداختی بوتک رنگ میکردی پای راست میموندی باز تا یک مارک دیگه منداختی پای چپ پیش میکردی باز پای چپ رنگ میشد. این در هر ماشین میرفت پای راست رنگ میکرد پای چپ میرفت در دیگه ماشین. صاحب یکان خبر میشه که یک شکایت از این مردم میبرای است. دیگه تصاحب در یک جای دیگه میگه که شما یک مارک میپرتین یک نل بیرون میبرای یک گلاس کاغذی میبره یک گلاس شربت. این صاحب یک سیخه که جور کرده بود یک مارک منداخت نل که میبرم سیخه داخل میکرد سطل پر میکرد. در آخر صاحب که حساب میکنن که خدا و رسید شربتی که فروخته شده این پیسه چند مارک حیران میمونه یا هم صاحب شکایت میکنن. خب بالاخره برادر ما را گیر میکنن از اینجا دیگه میگه بعضی عذرزاری میکنن که ولی از قرآن افغانستان روان نکنین و عسکری مرا میبرن بیز خورایی میکنین موزورایی کنین. این صاحب روان میکنن میگه نه هیچ امکان نداره آلمان یک ذره جدی سن این روان میکنن صاحب افغانستان خود تصادفی رژیم چپگرمک شده این میای و ایدای طلب میره سرباز میشه. چند وقت از عسکری تیر نمیشه صاحب که خبر میشن که بیادر این موترها چی میگه و این چند منزله و این قماندان غن شکشکه میشه در گوش از این میرسه قماندان غن یه سرباز میخواه میگه خدا بزنید یا اونجا سربازی گرفته بود حال داوطلب شده بود. گفت که پیسر از کجا کردی؟ خب ماش تو بسیار کم است. گفت صاحب ما که مردم شرط میزنم. گفت شرط میزنیم کل پیسا را شرط پیدا کنیم. گفت چطور شرط میزنی؟ گفت صاحب ببخشید خود مادون است دیگه. گفت صاحب 500 است سلامی زد و ساج گفت صاحب اینا که شما شرط میزنین که می چشمتان دندان کنده نتونین. گفت چنده؟ گفت 10000. سرباز صاحب 10000 کشید سر میز قماندان من. قماندان دید که چشم خود کی دندان کنده میتونه. گفت تو نتونی 10000 اینو من ماندم. 10000 قماندان گرفت در جیب خود من چشمش ساختگی بود کشید تیر دندان کند پس در جایش من 10000 بود. قماندان قار شد سربازم ترسید که ولی آمره بزن کدام گپ مرا برابر نکنه. گفت قماندان صاحب یک شرطه که دیگه میزنیم دیتا بردیم دیگه هم سرش میمونیم بینی تان دندان کنده نتونیم. قماندان کلان آدم با او رتبه و نشان آمد بینی از عسکر شور داد که باش بینی ساختگی نباشه. گفت خودت نتونی دیگه هم مان. این صاحب دندانای ساختگی دندان کشید بینی را دندان کن پس خیلی رقمی آسه این 20000 قماندان بود. قماندان میگه تو قار که آپرور سرباز ترسید. گفت صاحب قماندان صاحب قار نشو 20000 تا بردیم 20 دیگه هم سرش میمونم که 40000. گفت اینمی ورسی غند است. اینمی ورسی غند است فقط 5 دقیقه ما چک چک میزنم که دان یک قطغنی فقط یونیفرم میکشی اینمی ز طرف غند اینمی ورسی یک رقص کن. قماندان که دید که آسان است گفت مرا 40000 گرفت در جیب من یونیفرم کشید. این صاحب چک چک شروع کرد و دان قطغنی را گرفت دمی روزا بسیار زیاد معمول است. این قماندان صاحب چند دقیقه گفت 5 دقیقه رقص کرد پس آمد در جای شیش پیسه رو من طرف سرباز گفت خدا بزنید. گفت این معامله خو بردی باختی اینو 20000 تا بردم تو از کجای پیسه؟ گفت صاحب بگویم. گفت من وقتی که پیش شما می آمدم گفت کت کل غن 5000 زده بودم که دینمی ورسی قماندان تان 5 دقیقه مرخص کنم. اینجا صاحب قماندان صاحب کی را دید قماندان صاحب کی را دید گفت واه
با قرآن گفت تو در اینجا تحصیلات صحیح نیست سرباز مرباز. گفت ما تو روان میکنم نفرای خارجی زیاد هست برو گفت در خارج تحصیلات تا بکن. رفت صاحب خارج دمی آن وقت کار از جور شد. خارج کرد صاحب از خارج صاحب پس می او صاحب اینجا در خارج صاحب یک ترجمان میخلصان نمیفهم ما وری که روسیم پیشتر خلاص شد. یا آمد صاحب امروزی گفت که سایکو در ماه $500 تو معاشت است و اینجا اینی تعلیمات یاد میگیری دیگه میشه دیگه. گفت خود صاحب سعی گفت در اکانتت فقط ماهانه ماشت انتقال میتیم هر چیز ضرورت داره از بی صاحب قماندان خارجی خبر میشه که در اونجا صاحب پیسه از این به $10,000 رسیده در ظرف یک ماه. ایرا میاره میگه او بچه چی کرده بود که تو در آورده بودی این چیزا رو زیاد تو کدام گپ دیگه سی پیسه از کجا که گفت صاحب من شرط میزنم باز می گپ صدای از این میفهمم ترجمانم خواست اینجا شان برازی صاحب ترجمه کرد گفت صاحب میگه من شرط میزنم من شرط میبرم. گفت چطور شرط میزنی؟ گفت این اول خیلی خود قماندان صاحب شرط میزنم در اینجا شرط شروع کرد. گفت چی شرط میزنی؟ گفت صاحب من شرط میذارم مگم پیش از شرط یک شرط دیگه دارم. شما میفهمین که اوضاع افغانستان بسیار خراب است دست ما در هر جای دراز است برای کمک پیسه نصفش گم میشه. کمک میخوایم من شرط میزنم اگر من فهمیدم $1,000 برام بده اگر خودت فهمیدی $100 وضع ما خراب است. قماندان میگه می شرطتام قبول دارم. قماندان خارجی ترجمان میگه بگو شرط چیست؟ میگه صاحب کدام چیز است که در سر دیوال بالا میشه 100 پای داره وقتی که پایان شد 1000 پای میشه. قماندان خارجی چرت میزنه میگه والا من نفهمیدم $1,000 صاحب حساب میکنه شق $1,000 برش میته. این پیسه را میگیره در جیب خدا میگه ما خود نفهمیدم حالا میره خودت بگو که چی است. این $900 میگیره در جیب خود میکنه $100 برش میته میگه والا میره مقام نمیفهمه. صاحب خارجی که میبینه والا با خدایی میگه چه رقم آدم گیر اومده میگه تحصیلات تو در اینجا هم نمیشه میگه بچه‌ش میگه یک ساتلایت فضا و اینان فضانوردا هست که تحقیقات علمی میکنه 8 سال از اونجا هستن. میگه تو را اونجا روان میکنیم. میگه صحیح صاحب می تصادف از سوریه و ایتالیا و از چند مملکت چند نفر اومده که میخوایم میمونان روان کنن در فضا. صاحب میان میگیرن و روان میکنن. دمی روز است که میخواد پرواز شوی زیدین شما که بسیار یک ترتیبات خاص میگیره و تا روشن میشه و دیگه میشه دمی ساز وطندار ما گم میشه. خویا دیگه معطلش نمیکنه میگه گمش کنه. والا بلا این صاحب میره بالا و نزدیکای مریخ رسیدن که یک وقت صاحب یک چیز معلوم میشه میگه تو احساس کنی سعی کنی میگه خب آوان نیست کلی سمترکایی صاحب سلو موشن میره. این میبینه که این وطندار ما وقت اونجا رسید. او خدا بزنید میگه تو کجا بودی که ترتیبات گرفتیم که تو را بیار میگه والا ما دو کوتیکک میگه بیخی نفسم تنگ میشه گرم میشه ما تو هوای آزاد اومدیم میگه چی اومدیم میگه صبر کن دو نشان میته خر خودم میگه او را ما آوردیم. دیگه